خونه قدیمی هست که مال یه معمار معروف منطقه ندوشن میده به اسم مولا ابوالهادی. این هشتیه نوسینی اندازه. آقا این هشتی ورودی هست. ساواخت فرد سلاح گرم وارد جنگ ها میشه، اینا دیگه مجبور میشن انحصار کشی بکنن و حالا طبق روایتی که شده 3 تا خواهر بودن که یکی حمام رو اینجا تأسیس میکنن، یکی آب انبار و یکی هم مسجد. میگن که قدیم یه ماهی بوده اینجا، یه حوضی بوده، این ماهی رو بعد از 13 به در میومده داخل این حوض چرخش میکرد و دوباره میرفته داخل قنات. حالا شما صبح شما بخیر. آقا جعفری از میرابای این پدیده جغرافیایی بسیار شگفت‌انگیز بود. این معروف به گلکلم. بله اینا تقریبا یه غار خیلی کوچیک است. به این صورت ور میدارن و خب بعد میزنن به این دیواری که روبرو که الان میبینید چقدر هم هست. بزن چجوری میشه؟ هستی صبح و 20 نفر میشستن. دیو کارگلی هم خودش صفایی داره. بله به هر حال دیگه اینو تار پودش می‌بینید که از روده گوسفند هست. چه میدونم مشاغل و سنت و معماری و دستمال هستش که به عنوان حالا حول و در زیبایی داره اینجا. الان هم مسئول پخت کلوچه محلی داریم شروع کنیم. کلوچه محلی بله. ندوشنه. بله بله از ندوشن. ضربش کمتر کن. درود بر شما دوستان. امروز دوشنبه چندم آبان میشه آقایتون؟ امروز 28 آبان. 28 آبان. صبح هست و قبل از طلوع آفتاب باید زعفران رو برداشت بشه. الان داریم میریم به سمت مزرعه برداشت زعفران. جالبه برای من اینجا زعفرون هم داره. بله زعفرانش هم خیلی عطرت همه خوبی داره. صبح شما بخیر. قربان حال شما خوبه؟ سلامتی انشالله. آقای خوبی صبح بخیر. سلامت باشید. خیلی اینجا یکی از دشت‌های قنات ندوشن هست که معروف به دشت نوتخ که حالا محصولاتی هم که به حساب قدیم اینجا به حساب کشت میشد و دست می اومده بیشتر با توجه به شرایط قدیم جو بوده و گندم و چغندر و چیزایی که به هر حال مصرف احشام و خود مردم بود. الان بیشتر رو بردن به طرف کشت‌های مغروم به صرفه‌تر مثل زعفران. احوال شما حالت خوبه؟ از فرهنگی های ندوشن هستن که دستی هم تو کشاورزی دارن و تو محصول زعفران که حالا صبح اومدن برای برداشتش. بله. این دفعه میکنم برخورد. کلا با ذکر خدا میام داخل و ختم او روزو رو هر گلی میگم. امروز 11 جلاله ولکم تا اونجا. بنفش، قرمز، زرد و حتی اون خامه‌ای هم که میگیرن از ته زعفرون میشه سفید. و خیلی یه ترکیب رنگ خیلی قشنگ و یه محفل خیلی شادی داره. حالا جالبه واقعا میگن که چای زعفرون نشاط میاره، خنده میکنی، شادی میاره. اون محفل تمیز کردنش هم واقعا شادی آوره. خیلی عالیه. زنده باشی. خیلی ممنون، متشکرم. شما ان شاءالله خدا بهتون توان و قوت بده، سالم باشی هر جا میرین. حالا جالبه ما تو 15 نفر زنه که رفتیم الان فقط من دارم که دومانش گرفتم. گلی.
بله گل دیروز بعد از زرگا برنامه همه که دادن استوار این دو تا زمین رو کن بله. چون در نیل کده بود چون درش بود که زیر آب این برجی که الان مشاهده می‌فرمایید وسط اراضی کشاورزی، اگر خیلی دقت کنیم این برج طبقه همکفش طبقه بوده که به قول معروف برای دشتبانی و به حساب امور کشاورزی و میرابی ازش استفاده می‌شده. این بخش بالایی که می‌بینید تو زمان‌های ناامنی به حساب تفنگدارا می‌اومدن و اینجا مستقر می‌شدن. برای چی؟ برای دفاع از به حساب محصولات مردم. اواخر دوره صفویه تقریبا اینجا هیچ گونه برج و حصاری وجود نداشته، ما شاهد نمید. ولی پایان دوره صفویه و حمله افغان‌ها با توجه به این که نودوشان تقریبا حالا رو 300 میرسه بودن، ولی شاه سلطان حسین که به حساب سقوط میکنه و این افغان‌ها میان، یکی از مناطقی که تو مسیرشون به هر حال بهش حمله میکنن و چیز همین شهر نودوشان هست که بعد از اون یه شخصی بوده به نام احمد خان و یه سرمایه‌داری هم به نام حاجی جلال. این دو نفر اقدام به حصارکشی و تاسیس برج و باروهای نودوشان میکنن. میگن که قدیم یه ماهی بوده اینجا، یه حوضی بوده، این ماهی رو بعد از 13 به در میومده داخل این حوض چرخش میکرده و دوباره میرفته داخل قنات. این فلسفهش اینه که بحثمون گره زدن سبزا که داریم که برای بختکشای اینا، ما برای محکم کاری اون بچه ها میان اینجا بعد از 13 به در همه اهالی نداشتن جمع میشن اینجا و لجنایی که توی جوبه به این صورت ور میدارن و خب بعد میزنن به این دیواری که روبرو که الان میبینید چقدر هم هست. بزن چجوری میشه؟ بعد میزنن اگه بمونه خاکون برسه بختشون باز میشه اینجوری دیگه. اگر بمونه رو دیوار میگن بختش باز شده، اگر بیفته میگن بختش باز نشده. این بر محکم کاری همون سبزه گره زدنه که من فکر کنم کارکرد دیگه هم داشته باشه. ببینید یه چیزی که داریم، چون نوروز اول فصل زرایی میشه، بله. خب و به همین حالت جوب ها استخر نیاز به لایروبی داشتن. خب به این واسطه از مردم نمیتونستن مستقیم به مردم بگن که بیاین جوغ و لایروبی کنید. به این واسطه چیکار میکردن؟ جوغ و استخر رو لایروبی میکردن. این آب از کجا میاد آقا رسول؟ این آب قناته. این آب قناته. بله. بعد حالا راجع به منابع آبی بیشتر صحبت می‌کنیم، ولی تا اینجا از کجا سرچشمه میگیره؟ از سخمن داخل همین باغات و زمین‌های زیر. حال شما صبح شما بخیر. آقا جعفری از میرابای میراب نودوشان. پس ما الان یه میراب اصلی رو پیدا کردیم. بله میرابشون میراب است. آب نودوشان 2870 جوره. هر جوره چقدر زمانش؟ بله؟ جوره چقدره؟ چند دقیقه؟ جوره 7 دقیقه. 7 دقیقه. هر جوره 7 دقیقه. این جرعه اصطلاح دیگه ها؟ جوره. مقداره. بله جوره. یک جوره آب میگه 7 دقیقه.
ما اون 7 دقیقه برگاه یا فکری برای خانت بکنه خانت اگه میراث فرنگیه خانت اگه 1600 700 ساله سابقه داره الان ما به سربوغ این خوون کم شده اون داره بالا سرش میکشه دیگه قنات 1600 ساله بله بالا سر خانت داره میکشه جلو ترام میمه دیگه تا اینجا یا به یه پایین تره خدا برکت الان بده اونم واقعا چقدر وقتی پر آب باشه تا کجا میاد؟ وقتی که پر آب باشه دیگه تا اینجا میدنه تا اینجا اونجا این خواب ما کم شده ولی هنوز هم ماشاءالله پر آبه خدا برکت بده بعد خود میراب دستمزدش چیه دستمزدش همین آبه همون جوره آب بله یک شبانه روز خوردین آب میکنم برای میراب و مشرف یه مزدشو از همین آب بردارم یه سری کوچه هستی هست بهش میگن کوچه های آشتی کنم آشتی کنم کوچه های خیلی باریکی هست که دو نفر اگر با هم دیگه به هر حال روبرو شدن چاره‌ای ندارن که به هر حال با هم صحبتی بکنن و از کنار هم رد بشن یعنی نمی جای عبور دو نفر نیست بله. حالا اونا معمولا اسم همین کلی بهشون میگن آشتی کنم ولی ما اینجا الان یه خورده تعریض معبر صورت گرفت در قدیم خیلی باریک بود و این کوچه از قدیم الایام معروف بود به کوچه دوست کوچه دوست همین تابلو زدن و الان هم تابلو زدن و این کوچه دوست اصلا این گذر کلن گذر جولان معروفه گذر جولان بله محل جولان و گذر جولان محل تفریحی بوده و تقریبا محل خوشنشین بوده چرا میگفتن جولان؟ چون خدمت کنم با توجه به این که اونجا حالا یه آب نمایی بود آب قنات اینجا میومد تو آب نما میچرخید و یه محله تقریبا خیلی باصفا و خیلی بهتر از این چیزی که الان هست بود بهش میگن که محله جولان. آی بابا این خونه‌های قدیمی فکر کنم اینجا خیلی زیادتر حفظ شده هنوزم هست درسته؟ حالا یه اعتقادی که مردم داشتن برمیگرده به بحث اعتقادی خود مردم با توجه به اینکه املاک اینجا خیلی هاش موقوفه هست حالا تو هر گذر یه مسجده اون مسجد رو بهش اعتقادش نمیتونستن خراب کنن خونه ها مجبور شدن که نگه بدانن و یه بخش بله تو بافت مونده و الان هم که بیشتر حالا بحث برنامه‌های مذهبی اونا تو بافت انجام میشه و عمده مالکای اینا بیشتر مال شهرهای دیگه الان ساکن هستن ولی خب این چون محل اجدادی خودشون بوده زادگاه خودشون بوده و خاطرات خیلی خوبی هم دارن اینجا اینا بیشتر معتقدن که باید بمونه و خاطراتشون مثلا این خونه رو فکر می‌کنی چند سال پیش باشه این خونه ببینید تقریبا یه سالاتش که برمیگرده به دوره به حساب صفوی ولی ما معماری تا دوره پهلوی تو این خونه ها داریم معماری صفوی هم داریم یعنی به حساب به دورهای مختلف تعمیر شده تجدید بنا شده و به حساب امروز هم که الان همین خونه که الان کنارش هستیم شاید نمیدونم 8 نفر 9 نفر وارث داره که همشون هر کدوم یه اتاقی رو دارن و تو ایام خاص حالا ایام محرم یا زمان عید نوروز که میاد هر کسی به قول چیز خودش داره این خونه رو نه تفکیک کردن نه فروختن نه تخریب کردن فقط نگه داشتن برای اینکه خدا خیرشون بده زمان خاص که میاد اینجا جا داشته باشه بریم داخل خب اینجا یه خونه است مال مطابق به سرهنگ احمدی بله که این خونه رو وقف کرده برای کلاس آموزش بسیار به تحویل شهرداری بفرمایید شما این کلاس مختلفی برگزار میشه درود بر شما خسته نباشید به به بسیار عالی بسیار عالی خدا قوت و اونورم ها سلام علیکم خسته نباشید خدا قوت حال شما خوبه سلامتی میشه به چه خوش رنگ هم داریم میبافی سلامت باشید این حوله میشه نخی دستمالای دستمال از این دستمال اضافه داریم حوله هم میشه آره شما دستمال میبافید دیگه بله حاجی آقا ما هم دستمال میبافیم بله خانم به این کار چی میگن الان؟ کاربافی هستش کاری که ما انجام میدیم کاربافی هستش کارگاه؟ کاربافی بشه بله کاربافی محصولاتی مثل سفره دستمال آشپزخونه حوله اینا باش درست میشه
چیکار میکنی؟ من توضیح میدی چجوریه؟ اینا نخ هستن که نخ پنبه هستن بهشون میگن. بله. و اینکه با این پدالایی که زیر پا وجود داره نخا رو تارو پودش رو تو هم میکنه. در واقع تار پودی میره و اینم در واقع محکم کاری میکنه، یعنی بله این دستینه بهش میگن دستینه که میزنه و کار محکم. بعد اون پدال پاتون چیکار میکنه؟ پدال باز میشه که دهنه کار باز بشه که نخ برد و بیاد. ماکو بتونه برد و بیاد. اینا محصولاتیه که آماده شده، مثلا اینا سفره‌های نون هستش بله. که با کار بافته شده. یکی دیگهش مثلا دستمال هستش که به عنوان حالا حوله و هر کسی دست خوش کنه. آره خیلی هم لطیف و خیلی هم بله جنسش کاربردی ان اینا. بله خیلی. حالا جوونا بیشتر میخوان استفاده کنن شاله که مثلا شال هم میشه. بله شال هم میشه استفاده کرد که بافت شالا شد. به به زیبا که رنگ داره دیگه تحتار میشه. بسیار عالی. این هم حمام معروف به حمام توده حمام پایین. یکی از 3 حمام بافت شهر نوروزشان هست، حمام تاریخی. اون بالا اونا چیه؟ اینا به حساب حالا دودکش یا به قول امروزی ها اگزوز. این بود خیلی خشن دود در شویی عدیمی. آنجا میگه جایی که مرمت شده. کوچه به سمت پایین میره درسته؟ بله به سمت پایین میره. اینا هم برای خدمت عرض کردم اینا بیشتر تو کار مرمت هستن تا تخریب و بازسازی و بسیار عالی. خیلی آره تاثیر داره. اینا میان مرمت میکنن و زمانی که میان ازش استفاده میکنن. چه در زیبایی داره اونجا. این در رو اگه دقت بکنید از یکی درخته نسبت به خمیدگی درخت ببینید قشنگ برش رو دادن و تو هم قلفش کردن. خیلی در قشنگی شده. قدیمی هم هست. بله قدیمی هم هست. زیبا کار کردن. این هم یکی از آب انبارای داخل شهر نوروزشان است که مجموعه هم خدمت عرض کردم 3 تا محله اصلی بوده و 3 تا مسجد و 3 تا حسینی و به حساب 3 تا حمام و 3 تا آب انبار که این یکی از این آب انبارها هست معروف به آب انبار شاه یا شاه عباسی که به حساب حالا این پلکان و قسمت تامین آب آشامیدنی شرب مردم فقط انجام میداده. آب انبارا خب چیه دست؟ داریم میریم برای پخت کلوچه. کلوچه سنتی. سنتی نوروزشان که این شیرینی نوروز ماست. بله. از قدیم هنوزم همون هست. این شیرینی مختص نوروز نوروزشان است. سلام. خوبی؟ سلام. خبر نیست؟ سلام چطوری؟ حال شما خوبه؟ خوبی آقا؟ بفرمایید تو.
سلام علیکم. اول شما خوبید؟ حال شما خوبه؟ ببخشید خیلی خوش آمدید زحمت کشیدید. ها میریم اون وقت؟ حالا من ببینیم تا اینجا آماده کنم بریم توتان. آماده میکنی میری رو پشت بوم میپذیره؟ بسیار عالی. بسیار عالی. شما زحمت نکشید آقای. آها به به. الان هم مسئول پخت کلوچه محلی داریم شروع کنیم. کلوچه محلی ندوشنه. بله از ندوشنه. بعد همین کلوچه محلی بهش میگن آره؟ بله حالا بعضیا بهش نوشیری میگن ولی ما بهش کلوچه میگیم. بعد برای چه ایامی درست میشه معمولا؟ اکثرا نوروز یا مسافرت‌های دور کسی میخواست بره سلامی ها میگیرن که همراهشون باشه ضرر آور نباشه برشون. اون چی الان میزنید بهش؟ الان قالب بهش میزنم. الان پسته، مغز پسته هستونه. اونا فقط مغز پسته؟ بله مغز پسته. و خمیرش هم چجوری گرفته میشه؟ خمیرش اول باید مثلا از وزنیت آرد چقدر داشته باشیم. اون وزن آرد باید 3 کیلو مثلا آرد بزنیم، 1 کیلو نیم شکر، 750 گرم روغن. این که زرد شده روغن زدی بهش؟ نه این الان زردش زردچوبه. زردچوبه؟ بله زردچوبه میزنم. چیزا میزنم چیزی اسمش زعفرون هم بهش میزنم. بله زعفرون و روغن دم بله 750 گرم. حالا بسیاری داره تا چه روغنی باشه. بعضیا روغن گاب دوست می‌دارن، بعضیا روغن نباتی میزنیم، بعضیا روغن گوسفند هم میگن بزنی. خلاص هر کسی سفارشش فرق میکنه. روغن گوسفند بزنی خب ارزشش هم بیشتر میشه. خیلی دیگه مسلمه دیگه روغن گوسفند گرون تره. بله. نوتونه؟ بله نبرسم. بله این نوه کوچیکه. بله این دیگه نوه کوچیکه خوشیتونه. ساعت چنده؟ نه ماشاءالله شوشه نمک داره. بله انشالله بچی با نمک خوبیه. سلامت باشن. سالم. نه اینجا همه نوع شیرینی درست میکنن. ما مثلا کلوچه محلی درست میکنیم. بس مادرای ما تافته توت بهش میگفتن. توت رو میسودن با کنجد و با مغز گردو، مغز بادوم از این چیزا درست میکردن با روغن گوسفند. بله با روغن گوسفند تافتش میدادن شب اولی به من. مثلا رسم و رسوماشون بود شب اولی به من تافته بپزن. خب بر همسایه‌ها بر بچه‌ها میبردن. خب الان اومدیم؟ بله اومدیم الان پای تنور. برای پختن. آب بیار. با این تنور رو تمیز میکنی آره؟ بله بشوسی. این خانم جبری هم تمیز میکنه هم دوده ها اینا رو جمع میکنه درسته؟ دودش میگیره که پشت نون دود چیز نشه. آب میزنید به اون پارچه آب فقط دیگه درسته؟ بله این آب میزنیم که اون دوده تمیز کنه دو خلاصه. ضربش کمتر کن. آها چه جالب. ضربش کمتر کن.
بذار بشکن تیر. حالا من امروز گاز وصل کردم جلوتر با آتیش می‌ریختم. با آتیش درست بله امروز تازه گاز وصل کردم. با کدوما بهتره؟ با آتیش یا با گاز؟ آتیش. با آتیش. بله این حالا بره پشتش داخشه چون اینجا جام هوا سرده، هوا سرده باد میزنه تنم زود سرد میشه. سازه شد. بله حالا خلاصه میتونی میل کنی شما. بله دستشون درد نکنید. به هر کیلو آرد چقدر شکر دادید؟ 3 کیلو آرد 1 کیلو نیم شکر. 750 گرم روغن تا 800 گرم. بس 800 گرم روغن داشت. حالا این چون تنور آتیش بوده کمتر. ما کماکان در نودوشان هستیم و مطمئنا یه روز 2 روز 1 هفته 1 ماه جواب نمیده. این منطقه بسیار ظرفیت‌های فراوانی داره. به یک پدیده طبیعی میریم به اسم سنگاب‌ها که در واقع میلیون‌ها سال قدمت داره، آوای رسوبی و داره املاح به صورت حوضچه‌های طبقه بندی شده، انگار که یک انسان اینا رو درست کرده. درسته؟ بله دقیقاً مثل حوضچه‌ای که حوضچه کوچیکه که انسان اومده باش با گل درست کرده. طبیعی این شکل گرفته و در منطقه کوهستانی نودوشن قرار گرفته. یعنی ما الان دوربین رو بگیرم اونور یک کوه داریم میریم بالا. به اتفاق آقای رحیمیان حالا میریم اونجا، بیشتر رسول جان توضیح میدن تا ببینیم چه خبره. درود بر شما آقای رسول. در خدمتتون هستم. یعنی شیبو ببینید، این شیب تنگی که ما داریم میریم بالا و این چیزی جز عشق به طبیعت نیست و گیر کردیم و تمام و ماشین باید اینجا بذاریم و همینجا باید ماشین بذاریم. ماشین باید پایین نره. نه ببینید تو این شیب که عرض کردم خدمتتون قشنگ بالای کوه هستیم و اون در عمق تصویر جاده نودوشن میبینید و ما بقیه راه رو باید پیاده بریم. چیزی نیست، تقریبا یه 10 دقیقه رو پیاده. 10 دقیقه رو پیاده. اول صبح اتفاقا پیاده روی هم خوبه. ما داشتیم گردشگری ناآگاهی که با ماشین روی این سنگاب‌ها رفته. کم کم دیگه به این سنگاب‌ها داریم نزدیک میشیم. مرمریته ببین. این مرمریته آره. این نشون میده که سنگ مرمریت اینجا زیاده. الان دقیقا پایین این سنگاب ها هستیم و کم کم میرسیم به حوضچه هایی که خود طبیعت درست کرده. این کوچیک سمت چپ از دل سنگ داره میاد بیرون. از دل سنگ بری نزدیک قشنگ مشخص. بله از اون مشخصه. و از اینجا واسه حوضچه ها شروع میشه تا چندین سال پیش اینا همش حالت پلکانی داشت ولی الان متاسفانه نیست. یعنی از اینجا حالت پلکانی شروع میشه تا اون بالا. حالت پلکانی از این دوتا حفره هم داره میاد. ببینید این لرزشی که ایجاد میکنه تو آب. کدوم؟ ببین
این حالتی که ایجاد میکنه این آها. این باعث ایجاد این پلکان میشه. این لرزش ها این همین کوچکترین لرزشه که می‌بینی تو آب جریان داره، اینا باعث ایجاد این پلکان میشه. رسوبات میمونه، آب تو جریان. واقعا میلیون سال طول میکشه با این تراشی که این آب داره میده. سیغلی داده. و این حوضجا اینجاست. بله حوضجا اینجاست. به به. از این بالا حوضجا شروع میشه میاد تا پایین. بالایی ها بزرگترن. اینجا رو شکسته بودن آره؟ که ما شین ریختیم خب خودش ترمیم میشه، بعد خودش ترمیم شین میشه. اضافه شو میره. و این درختی که تو این آب شور اومده بالا جالبه. درخت گس. درخت گس. بله. این معروف به گلکلم. بله اینا تقریبا یه غار خیلی کوچیک است که به واسطه همین آبی که از سقف چکه میکنه تشکیل شده. اون غار ادامه داره آقا رسول؟ نه کوچیکه، خیلی کوچیکه. آقا تاش هم کاملا سفیده. خیلی کوچیکه، در همین حد همین چیز بوده، شما حساب کنید ارتفاع بدنش همینه. آها یعنی غار امتداد داره تا اینجاها؟ آره تا همین تقریبا همینجا میخوره به دیواره، ولی این آبی که جریان داشته این حالت اجرا حالت گلکلم‌ها رو درست کرده. ببینید دوستان قشنگ من اگه یک کم تا حدودی زوم کنم ببین دقیقاً مثل گلکلمه. الان اگر بیاین جلوتر آبی که چکه میکنه مشخصه. حالا من اگه تا حدودی دستم اجازه بده باعث تخریب نشه تا این غاره رو ببینیم. و چیزی که جالبه آقا رسول توی این مسیر آب پر از املاح و در وهله اول نمک و شوریه دیگه درسته؟ بله نمک شوره. این درخچه چی میگه این وسط؟ این درخت گزه. بهش میگن درخت گز. درخت گز.
این همون درختیه که رستم ازش تیر ساخت برای چشم اسفندیار و باش اسفندیار رو کشت، چیزی که تو شاهنامه قید اومده. شده. بله این همون درخت و چوبش هم مشخص چوبی سرسختیه که تو این شرایط تونسته رشد کنه و سبز هم هست. سبز است و تو فصل بهار که میشه رنگش قرمز رنگ. خب دوستان بسیار جای زیبایی بود و واقعا ما دلمون نمیخواد برگردیم، ولی یه چند تا برنامه دیگه داریم در منطقه نودوشن که باید بهش برسیم و این پدیده جغرافیایی بسیار شگفت‌انگیز بود. ما این صخره این سراشیبی رو باید بریم پایین و اگه من دوربین رو بگیرم اونور ببینید چه سراشیبی هست. خب من نمیدونم مثلا این دوستانی که اومدن این ادامه این حوضچه‌ها رو خراب کردن با آفروید، خب اومدن مثلا تو این دامنه که یعنی ماشیناشون رو به رخ هم دیگه بکشن، کمک ماشینا رو به رخ هم دیگه بکشن و این حوضچه‌هایی که دیدید اینطوری انگار که انسان چیده شده، به دست انسان چیده شده و بسیار زیباست و از اون بالا تا هر قسمتی حوضچه‌های بزرگ داره، میاد متوسط، میاد کوچیک میشه، دوباره بزرگ میشه، کوچیک میشه، میره تا اون انتها. این چه دردیه که شما با آفروید بیاید و این حوضچه‌ها رو از بین ببرید که بخواد میلیون ها سال طول بکشه تا دوباره تشکیل شه. ادامه اینجا طبق فرمایش آقا رسول اینجا اصلا مشخصه همه اینا اون به شکل اون حوضچه‌ای که بود بالا دیدیم دیگه با آفروید اومدن یا این سنگا رو پرت کردن. ببین الان این سنگا رو پرت کردن، همین سنگ اگر نگاه بکنید خیلی هم زیاده پرت کردن. آقا رسول ببینید این تازه هم هست، اینم تازه است. بله ببینید جایی که سنگو پرت کردن خورده به اینجا هم زخم کرده. آره من هر چی فکر میکنم میگم آقای گردشگر که نمیشه اسمش کنه، آقای نادان و این نمیدونم واقعا اینقدر این اسما محترمه آدم نمیتونه چیزی بگه. کلا باید بگیم اون گردشگر ناآگاه تو چه کیفی چه لذتی داری میبری از این کار. والله هیچ لذتی نیست. باز تو از یه لذتی میبردی، من تا حدودی حق بهت میدادم، میگفتم آقا یه لذت هم بردی، هیچ لذتی هم نداره. خب ما این مسیر رو باید بریم، ما از سمت راست باید حرکت کنیم که صدم هم به بریم پایین سنگا پا نرسه. چی فرمودی آقا رسول؟ ببینید از سمت راست برانید. از سمت راست که حرکت کنیم، از سمت سنگا با الان سمت چپ. آره از سمت چپ حرکت کنیم که یعنی اگه دوستانی که میان باید از سمت راست بیان بالا، از سمت چپ برن پایین که صدمه نزنن، صدمه به سنگا پام نخوره. بسیار عالی، نکته خوبی اشاره کردی. من میدیدم به من فرمون میراندی بچسب به صخره، به راست برانید، به چپ برانید. سلام، خسته نباشی. سلام، حال شما خوبه؟ خوبی؟ بیام بفرم بشینیم. خیلی ما اینجا این تیکه زمین صبح پست صبح و 20 نفر میشستن، دوباره بعد دور میادن میشتن بورم اختلاط و گپ و حرف داشتن. معمولا چی میگفتن اینجا میشستن؟ از چی صحبت می‌کردن؟ اختلاط و خیر چیدم گوسفند و همشون گوسفند گله دار بودن. همشون گله دار بودن. گله دار بودن، مثلا یک دو تا بزرگان توشون بود اختلاط حرف و گپ داشتن. شما قربان شما یادتون تو این جماعت چی میگفتن به هم دیگه؟ این شمال اینجا نیستم، میگم شما قم باشم. من بچه قم هستم.
زنده آدم. بس مردم اینجا بیشتر گله دار بودن. معروف ندوشن گله دار یزد و ادرک این دور ادرک و یزد معروف بود به ماس و ماس و شیر و پنیر گله ندوشن. لبنیات ندوشن. معروف خوب بود. حالا چند سال خشک سال شد و این گله رو گره و خوره هیچ تشون نیست. نه گلشون هست نه خودشون. خب ما الان شب هنگام در خیابان‌های ندوشن هستیم به اتفاق جناب آقای بابایی عزیز که در این مدت همراه ما بود. آقای بابایی الان کجا میریم ما؟ الان خدمت شما عرض شد که داریم میریم تو محدوده آبنما و مثلا محل قلعه اونجا ماشین پارک بکنیم و میریم خونه یکی از دوستان که قرار گذاشته بودیم. حالا اینا هم طبق معمول به سوالا ندوشن تو فصل پاییز و زمستون ها مراسم پخت قرمه دارن تو خونه هاشون. میریم از نزدیک قرمه اینا رو قرمه بازه همون غذای سنتی من. بله غذای سنتی ندوشن هست که حالا معمولا در گذشته هر شبای پاییز دیگه مراسم داشتم. بسیار بفرم. میریم اینجا یه چیز بهش میگن دروازه کرخونه. دروازه چی؟ برج و دروازه کرخانه. کر اصطلاحاً به سفال میگن کر، سفال قبل از پخت. اینجا چون سفالگری بوده معروف بوده به کرخانه. این دروازه هم دروازه کرخانه. کوچه پس کوچه های کاهگلی ندوشن بسیار زیبا و حس و حال زیبایی داره. شبها این کوچه پس کوچه های ساباتی و کاهگلی هم خودش صفایی داره. بله به هر حال دیگه هر چیزی حال هوای خودش داره. حال هوای پاییزی و برای یه خورده خلوت هم هست با توجه به اینکه حالا یه خورده هوا سرد بیشتر مردم کمتر و بخشی از مردم هم بیشتر تو بافت جدید رفتن ساکن شدن دیگه، درسته؟ بله بافت جدید خب حالا بیشتر
ساکن هستن، ولی بافت قدیم هم متروکه نیست در حقیقت. رونق خاصش مال تو ایام به حساب عید و ایام تاسوعا، عاشورا، محرم که بیشتر اینایی که مالک هستن از بیرون میان، اینا بیشتر خونه هاشون رو نگه داشتن و بیشتر بله. ولی با این حال میتونیم بگیم که بیش از 60% هنوز سکونت تو بافت به طور دائم جریان داره و 40%ش کمتر از 40% به حساب فصلی هست. آب و هوا اینجا بیشتر متأثر از آب و هوای چهارمحال بختیاری و منطقه، چون ما غرب یزد هستیم، بیشتر از چهارمحال بختیاری و کوههای زاگرس تاثیر پذیر هست. سلام آقای جعفری، خسته خوب هستین؟ سلام. حال شما خوبه؟ خسته نباشید. من فکر کنم تو بافت قدیم الگوی ساخت وجود داره، یعنی اگه کسی باید بسازه به شکل همون معماری کاهگل یا نه؟ بله ببینید یه سری ضوابط، چون این بافت همین شهر میدونید که یکی از شهرهایی که ثبت آثار ملی شده کل عرصه بافت، پس بنابراین تابع بله ضوابط مقررات عرصه به حساب تاریخی هست و به هر حال تخریب های اگر خدا نکنه صورت گرفته باشه و بخوان ساختمون رو احیا بکنن، حتما طرح و نقشه باید از طرف کمیته فنی اداره میراث فرهنگی استانی است تایید بشه. این هم منار جمعونی بله که منار جمعون هست که در روز رفتیم و شب چقدر زیباست آقا. اون نورپردازی و این کوچه بسیار زیبا افتاده. بفهم. ما هی از سابات ها، از دالون ها، از کوچه های کاهگلی مرتب داریم رد میشیم. بفهم. ببخشید من جلوش نگردم. یه خورده معبر باری که دیگه بیشتر. بله. سلام. سلام خوب هستی؟ سلام بفرم. سلام علیکم. بفرم. احوال شما؟ این هم یکی از خونه‌های ثبتی و به اصل صفویه که توسط به سوال مالکش مرمت شده و به روز رسانی شده. استفاده این الان یه صفحه دو صفحه بهش میگن؟ نه این تک صفحه هست. تک صفحه. بله. بسیار عالی. یا تک ایوان. بالا خونه اول. چی منار جمعون. خب آقای موسوی میخواید بریم بالا. منار جمعون از این بالا ببینید. بفرمایید. بله بفرمایید. بفرمایید دوست عزیز. بفرمایید. آفرین که باز به همین شکل نگه داشتید. درود بر شما. آره دیگه. به شما دیگه روبروی منار جمعون هستید و این حشراتی که بر ما چیز میکنند. یعنی از وراس خریدین؟ بله خودشون یکی از وراس خودشون. بله متوجه شدم. و نه این کار میخوام به این نتیجه برسم که آفرین بر شما، یعنی شما نگه داشتید و مرمت کردید. بله. خب این هم غربال. بله اینو غربال میگفتن. بله اینها معمولا بله چیز البته اینا سالم تر هست نسبت. روده گوسفند بوده موری نه. اینو تار پودش میگه که از روده گوسفند هست. از روده گوسفند. بله تار پود اینو روده گوسفند. به این 20 نخ در می آوردن. بله اینا هم که خورده شده. این غربالگری که میگن این از این گرفته شده. بله
اینا کاه گندم رو وقتی که به حساب بعد از بوجاری میخواستن چیز بکنن تمیز سرش بکنن از کاه جدا بکنن اینو یه عده‌ای بودن به نام چیز به حساب بارپاز بهشون میگفتن اینو بعد میکشیدن اصطلاحاً یه مقدار دیگه کاه و چیزاش از هم جدا میکرد سنگریزه و هر چی داشته و به نوعی حالا چیزی که غربالگری که امروز میگن از این گرفته شده. بله بسیار عالی. بفهمید خودت داری میپذی؟ بله. آفرین بابا تو قرم کاری که بابا درود بر تو و کنم تقریبا آخراشه باشه درسته؟ نه حالا دیگه آخراشه دیگه کارهای اصلیش انجام شده دیگه. بسیار عالی وقت خوبی رسیدی شما. بسیار عالی. یه سری از عکس هم هست که متعلق به همین خود نودوش هم باشه آداب رسوم بله چه میدونم مشاغل و سنت و معماری و چیزایی که تو خود نودوش هم یعنی چیه مثلا اولیه چلنگری بشه. بله اینا رو ببینید اینم الان داره قنچی میسازه درسته؟ قنچین سازی نودوش هم تو به عنوان یکی از صنایع دستی مثلا ثبت آثار ملی هم شده که از هنر نشون. بله آخرین چلنگر نودوشان هست. حالا چیز دیگه هم اینم یکی دیگه از عکسایی که کار بافی هست. آره این کار بافی نودوشان هست و به حساب خانمایی که دارن کار چی دارن پلاس بافی دارن. زیلو هست. منطقه بوده دیگه. بله زیلو یکی از چیزایی که ما الان یکی از قدیمی ترین صنایع زیلو به نام احمد کافی نودوشانی که تو موزای به حساب یکی از موزای استان هست موزه زیلو استان احمد کافی نودوشانی هست که یعنی قدیمی ترین بافنده زیلو تا به حال نودوشانی بوده و مربوط به قرن اگر اشتباه نکنم 10 هجری هست. مدرسه ناصر خسرو تقریبا اولین مدرسه روستایی ایران یعنی اولین مدرسه روستایی ایران هم میتونم حتی بگیم مربوط به چه سالی بوده؟ 1305 بله زمان رضا شاه. بله این مدرسه دایر شده. اینم باز یکی از برج‌های دشمانی و در حقیقت 2 منظوره هست. این عکس‌ها رو حالا به هر طریقی که بوده نگه داشتی داره؟ بله اینا دیگه جزو آداب نودوشانه سنت های نودوشانه درود بر شما آفرین. هم برای عموم که میان اینجا یه بازدیدی بکنن همین که نگه داشتیم سنت ها حفظ شه و کسی هم میاد بازی کنه بهشون نشون میدید؟ بله 100%. و اینجا اقامتگاه یا مثلا هتل یا چیزی هم نیست شخصیه و شخصا در این کار. بله شخصا. درود بر تو زنده باشی. در خدمت خانواده آقای جعفری هستیم. آقا مصطفی رو که دوستان دیدن امروز با ما ایشون همسرشون هستن ایشون دختر خانم هستن ایشون اخوی هستن. اخوی تازه پیدا کردیم هنرمند هم شما الان بسیار مربوط داره. الان کدوم مرحله هستیم؟ الان مرحله گلدست مونا جون بشینه گلدسته نمکش شما الان ناخونه میزنه ولی مصطفی واقعا خوردیم نمک احتیاج نداشت. گفتید نمک خود گوشته؟ خود گوش نمک داره. اخوی آقا مصطفی شما موقع خوردن رسیدی؟ داستان چیز دیگه هست؟ نه طوری نی برادری بین خودتون حل کنید. برادری بین خودتون حل کنید. برادر رفیق ما. خب رسول جان کجا میریم الان؟ خب الان داریم میریم به سمت گل سرخ. ما بهش میگیم گل سرخ. به اتفاق آیه شهردار آیه جعفری. درود بر شما جناب جعفری. بله. خب اینجایی که ما داریم میریم معدن گل سرخ است که تقریبا در 2 کیلومتری شهر نودوشان واقع شده. معدن از اکسید آهن تشکیل شده چون روی سطح سنگای تراورتن هست آب جریان داره. آهنی که وجود داشته اکسید شده و به رنگ اخرا یا سرخ در اومده. قرمز رو به نور خورشید وایسا.
اینجا